تو قرن 15 دو تا حاکم ترکمان سرنوشت اقتصادی یه منطقه رو برای همیشه عوض کردن. یکیشون با قلم حکومت میکرد، اون یکی با نقشه. این داستان دو تا دیدگاهه برای ساختن یه قدرت. خب، اول بریم سراغ جهانشاه. اون معتقد بود قدرت واقعی از داخل میاد، از یه پایه محکم. فرمولش ساده ولی خیلی قدرتمند بود. مالیات عادلانه، راه‌های امن و سرمایه‌گذاری روی فرهنگ. نتیجهش چی شد؟ پایتختش یعنی تبریز شد قلب تپنده تجارت و هنر تو منطقه. اما دیگه ثبات داخلی به تنهایی کافی نبود. حالا جنگ قدرت سر راه‌های تجاری جهانی بود. همینجا بود که با کمرنگ شدن جهانشاه، اوزون حسن با یه استراتژی کاملا جهانی وارد صحنه شد. اوزون حسن آینده رو جور دیگه‌ای میدید. میگفت ثروت واقعی تو کنترل شاهراه‌های تجاریه. برای همین تمام تمرکزش رو گذاشت روی مهمترین شریان اقتصادی اون زمان، یعنی جاده ابریشم. اون با دیپلماسی کار رو پیش برد، با ونیز توافق کرد و با ممالک طرح صلح تا راه‌ها امن بشن. نکته هوشمندانش همین بود، کنترل جریان تجارت، نه فقط کنترل یه تیکه خاک. خب این دوتا دیدگاه واقعا متضاد بودن یا در واقع دو نیمه یه استراتژی کامل بودن؟ جهانشاه یه پایه باثبات ساخت و اوزون حسن روی همون پایه یه پل به سمت دنیا زد. میراث مشترک این دو نفر یه ابرقدرت اقتصادی بود که بعداً به دست صفوی‌ها افتاد. در نهایت این دوتا دیدگاه متفاوت با همین منطقه رو تبدیل کردن به قلب تجارت شرق و غرب. و این تاریخ یه سوال همیشگی رو برای ما باقی میذاره. پایه واقعی یه اقتصاد قدرتمند چیه؟ من حسین علی محمدی هستم و خوشحال میشیم نظرات، دیدگاه‌ها و پیشنهادهای خودتان را با ما در میان بگذارید. کمک کنید صدای باریش سسی را به گوش دوستانتان برسانید. باریش سسی سیزین سسی نیز.